سلام، بهار پیرایشی هستم، مدیریت آکادمی آشپزی و شیرینی پزی تشریفات. امروز در کنار همدیگه قراره که یه رویداد سوپ و آش داشته باشیم. اینکه حالا این رویداده راستش چطور به ذهن من رسید، قضیه از این قرار بود که این سال هاست که توی ذهن من بود که یه کاری بکنم، یه رویدادی باشه که ما بتونیم در کنار همدیگه دور هم جمع بشیم، یه سری غذاهایی رو که در واقع حالا یا ناشناس موندن یا خیلیا باهاشون آشنایی ندارن رو بتونیم دور همدیگه در واقع بپزیم و نوش جان کنیم. حالا این گذشت تا که من با مهرزاد دوستم مطرح کردم، آقای بهروزی، که برمیگرده باز به 1.5 سال پیش. خیلی جالبه. باز همینجوری موند دوباره خانم کلانتری به تیم ما اضافه شد. با خانم کلانتری هم فکر می‌کنم یه 6-7 ماه پیش دوباره مطرح کردم. خلاص نمیدونم چی میشد نمیشد تا که تصمیم گرفتم که دیگه بشه واقعا. یعنی یهو گفتم که اصلا دیگه این اتفاق بیفته، بذارید بچه‌ها. ما تبلیغاتش رو رفتیم، کارا رو انجام دادیم و بعد دیگه خانم کلانتری با هم یه جلسه گذاشتیم، سوپ و آش ها رو انتخاب کردیم، 2 مدل سوپ و 2 مدل آش انتخاب کردیم. آقای بهروزی زحمت در واقع چیدمان رو کشیدن و عهده‌دار در واقع اون قسمت شدن. خلاصه که این ایونت به نظر من به خوبی اتفاق داره میفته. گیف میکروفون. من اصلا عادت به دوربین ندیدی. سلام، من پریسا کلانتری هستم. تقریبا چند ماهه که افتخار همکاری با آکادمی تشریفات و همینطور خانم بهار پیرایشی رو پیدا کردم. در واقع ما یه سری کلاس ها برگزار کردیم. در حین برگزاری این کلاس ها در مورد یه سری رویدادها با هم صحبت کردیم و به این نتیجه رسیدیم که چون خیلی هم من هم خانم پیرایشی هم مهرزاد عزیز که افتخار همکاری با ایشون رو تو این در واقع ایونت پیدا کردم، هدفمون احیاء در واقع یه سری غذاهای ایرانی اصیل هستش که در واقع داریم روی اونها مانور میدیم. بحث سوپ ها و آش ها از قدیم الایام در واقع ما توی سنت هامون، مادرهامون، مادر بزرگ هامون این برنامه ها رو داشتن که بیان و عصرونه دور هم جمع بشن، یه سوپ و آشی آماده بکنن و یه گپ و گفتگویی داشته باشن. در واقع ما می‌خواستیم با برگزاری این ایونت یا رویداد این تعاملات اجتماعی رو همینجا رقم بزنیم. یه بحث تعاملات اجتماعی بود، یکی تیست غذاهای اصیل ایرانی بود، آشنا کردن حتی یه سری نسل جدید که شاید با یه سری طعم‌های قدیمی آشنا نیستن بود و همینطور شاید بتونیم در آینده یه سری کسب و کارهایی که در واقع کسب و کارهای محلی هستن که میتونیم حتی یه سری خریدهامون از اونها داشته باشیم، اسپانسر ما بشن که ما بتونیم معرفیشون بکنیم، که بتونیم براشون ایجاد شغل بکنیم با خرید مواد اولیه‌ای که داریم ازشون، این اتفاقات قشنگ رو رقم بزنیم. غذاهای اصیل ایرانی حالا غیر از اینکه یادآور طعم‌های کودکی ما هستن، غذاهایی هستن که در واقع چون به صورت حالا مواد اولیه ارگانیک دارن و به صورت سلامت آماده میشن، میتونن کم کم باز حتی یه سری طعم‌هایی که فراموش شدن وارد سبد غذایی خانواده ها بشن. یه چند روز از تولد خانم کلانتری گذشته و ما خیلی نزدیک بودیم. خانم پیرایشی چقدر قشنگ، مرسی واقعا، خیلی زحمت کشید. قربون شما، خیلی زحمت کشید. جریان ایونتی که امروز قرار برگزار بشه ایدهش با خانم پیرایشی عزیز بود. یه ایده بسیار جذاب ولی خام و پر از پتانسیلایی که فکر میکنم در آینده از خودش نشون میده. قسمت
پذیرایی و سروش امروز با ما هست، اینکه چطور سوپ ها و آش ها قرار سرو بشه، با چه غذاهایی چه سوپ هایی بهتره که سرو بشه. امیدوارم که بچه‌هایی که امروز دعوت شدن و توی ایونت حضور دارن در کنارشون کلی خوش بگذرونیم، لذت ببریم و تا ایونت های بعدی که کلی ایده های جذاب قراره بهار جون پیاده بکنه و ما هم مشغول کمک کردن و برگزاری این ایونت هاییم، ببینیم که چی پیش میاد و چطوری پیش میره. خیلی اهداف جذابی پشت این ایونت هاست و اتفاقات جدیدتری باز پیش رو داریم که امیدوارم با همکاری دوستان عزیزم این اتفاقات قشنگ رو رقم بزنیم. من خیلی امیدوارم که این ایونت ها رو بتونیم در ابعاد بزرگتر و حتی بتونیم توی جاهای جذابتری در واقع این رو برگزار بکنیم.